آفت راجعه یا عود کننده شامل یک یا چند زخم دایره‌ای یا بیضی شکل هستش که دردناکن. معمولا این زخم‌ها 10 روز تا 2 هفته باقی میمونن. آفت یک وضعیت دهانی شایع هستش، به طوری که از هر 5 نفر 1 نفر مبتلا به آفت هستش و شدت و شیوع آفت با افزایش سن بالا میره. تو ادامه این ویدیو همراه من باشید تا در ابتدا در مورد آفت سوال‌هایی رو جواب بدم و در انتها با هم انواع آفت رو بررسی بکنیم. سلام و درود، من زهیرم، دانشجو سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا چنل من دنتراپیه. خوشحالم که اینجا با شما در مورد دندونپزشکی و مسائل مرتبط با بهداشت دندون صحبت میکنم. آدرس پیج اینستاگرام دنتراپی رو این پایین میذارم، میتونید فالوش بکنید. اونجا یه سری ریلز میذارم که میتونید مشاهده بکنید. ابتدا میریم سراغ سوالات شایعی که راجع به آفت پرسیده میشه. سوال اول این هستش که دلیل آفت چیه؟ راستش ما نمیدونیم دلیل آفت چیه. نمیدونم، اطلاعی ندارم. دانشمندان فرضیات متعدد و متنوعی رو بیان کردن، ولی ما هنوز نمیدونیم دلیل قطعی آفت چی هستش. مثلا یه سری‌ها میگن به خاطر ضعف سیستم ایمنیه، یه سری‌ها عوامل دیگر رو مطرح میکنن، ولی تا این لحظه هیچ کسی نمیدونه که آفت چرا به وجود میاد. سوال بعدی این هستش که آیا آفت ارثیه؟ تو 50% افرادی که زخم‌های آفتی دارن دیده شده که نزدیکانشون هم مبتلا به همون زخم‌ها هستن. پس یه جورایی میشه گفتش که ارثیه. این زخم‌ها چه شکلی هستن؟ همونجوری که گفتیم زخم‌های دایره‌ای یا بیضی شکلی هستن که مرکز خاکستری یا زرد دارن و توسط یک هاله قرمز احاطه شدن. آفت چه علائمی داره؟ یعنی ما چجوری شک کنیم اون زخمی که داریم توی دهانمون می‌بینیم آفت هستش؟ مشخصه اصلی آفت درد هست، مخصوصا وقتی که ما نوشیدنی‌ها یا غذاهای داغ رو می‌نوشیم و می‌خوریم یا مثلا از غذاهای شور یا اسیدی استفاده می‌کنیم. همچنین وقتی غذای سفتی می‌خوریم ممکنه که دردش تشدید بشه و ما میتونیم شک بکنیم که احتمالاً مبتلا به آفتیم. آیا آفت درمان داره؟ خیر، به خاطر اینکه گفتیم ما نمیدونیم علت به وجود اومدن آفت چیه. در نتیجه وقتی نمیدونیم علتش چیه، نمیدونیم هم چی رو باید درمان بکنیم، پس درمان نداره. اما آفت یک سری درمان‌های علامتی داره. یعنی چی؟ یعنی یک سری درمان‌هایی که اون علائمی که آفت داره رو یه مقدار کاهش میدن، مثلا باعث کاهش درد میشن، که از معروف‌ترین درماناش میشه به کورتیکو استروئیدهای موضعی اشاره کرد که به شکل‌های اسپری و دهانشویی وجود دارن و همچنین یک سری کرم ها که روی اون زخم ها مالیده میشه و مانع این میشه که غذاها و نوشیدنی ها تماس مستقیم داشته باشن با اون زخم و باعث ایجاد درد توی ما بشن. تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگه دوستش داشتید و براتون مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. از نظراتتون توی کامنت ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. میریم سراغ انواع آفت ها. ما کلا 3 دسته آفت داریم: ماینر، میجر و هرپتیفور. ماینرها شایع ترین نوع آفت ها هستن، به صورتی که 80% افرادی که آفت دارن مبتلا به همین نوع ماینر هستن. قطر این زخم ها معمولا 1 سانتی متر و کمتر هستش و معمولا داخل لب ها و گونه ها و روی زبان و حتی گاهی کف دهان دیده میشن. این زخم ها پس از 10 تا 14 روز بدون برجا گذاشتن جای زخم یا اسکار بهبود پیدا میکنن، ولی خب دوباره برمیگردن. به خاطر همین ما به اینا میگیم آفت های راجعه، یعنی به وجود میان، خود به خود خوب میشن و دوباره برمیگردن. یه نکته که خیلی مهمه این هستش که اگر شما ضایعه‌ای که قبلا توی دهانتون ندیدیدش و به تازگی متوجهش میشید بیشتر از 3 هفته باقی موند، حتما باید به دندونپزشک مراجعه بکنید و چه بهتره که به یه متخصص تشخیص مراجعه بکنید. من قبلا یه ویدیو راجع به اهمیت چکاپ توی دندونپزشکی ریکورد کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. نوع بعدی آفت میجر هستش. قطر زخم‌های میجر بیشتر از 1 سانتی متر هستش و برخلاف آفت ماینر که گفتیم توی مناطق مشخصی از دهان دیده میشه، این زخم‌ها میتونن هر جای دهان دیده بشن. جالبه که بدونید میتونن این زخم‌ها حتی تا 3 ماه باقی بمونن و معمولا همراه با اسکار یا جای زخم بهبود پیدا میکنن. و نوع آخر آفت ها آفت هرپتیفورم هستش. این آفت کمترین شیوع رو بین انواع آفت ها داره و قطر 1 تا 2 میلیمتر داره، یعنی خیلی ریز هستش نسبت به بقیه آفت ها. زخم‌های این نوع آفت معمولا در جلوی دهان دیده میشن و زیر زبان و لبه های زبان محل‌های شایعی هستن که میتونن این زخم‌ها به وجود بیان و برخلاف اسمشون توسط هرپس ویروس ایجاد نمیشن. مشکل داری بی‌ناموس، ما داریم زحمت میکشیم. فقط اسمشون هست هرپتیفور و معمولا زخم‌های این نوع آفت 2 هفته پس از به وجود اومدنشون بدون ایجاد اسکار از بین میرن. اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. از نظراتتون میتونید توی کامنت ها برام بنویسید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید.
کنید. من 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که در صورت تمرین میتونید مشاهده بکنید. مراقب خودتون، لبخند زیباتون و سلامتیتون باشید و به قول آقای ویلیام شکسپیر سلامتی مانند تاجی است روی سر افراد که ما متاسفانه خیلی وقتا متوجهش نمیشیم، فقط وقتی متوجهش میشیم که از دستش میدیم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.